با عرض درود و سلام گرم به شما عزیزان، با این زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. از اونجا که این برنامه با ایام سال نو میلادی همزمان شده، من هم به نوبه خودم و سایر عزیزان پشت صحنه به شما این سال نو میلادی را تبریک عرض میکنم. فرق نمیکنه هموطنان مسیحی یا غیر مسیحی، خوشبختانه ایرانیان خارج کشور لااقل این شانس رو داشتن که این ایام کریسمس و سال نو میلادی و سایر تعطیلات اینجا را همزمان با سایر ایام و اعیادی ایرانی جشن بگیرن که این همزمان شده با این سال نو و امیدوارم که همه شما هموطنان در هر جای هستین ایام خوبی را داشته باشین و سال نو میلادی را به همه شما عزیزان تبریک عرض میکنم. خب از اونجا که در شب سال نو هستیم و معمولاً در سال نو هم همه یک در واقع تصمیمات مثبتی را برای خودشون میگیرن، امیدوارم که شما عزیزان تصمیم امسال شما برای سلامت باشه. ارتقای سلامت بدن یعنی اینکه بدن ما در یک شرایط خوبی قرار بگیره و قرار داشته باشه که ضمن مدیریت روح و ذهن و فیزیک بتونیم با برنامه‌ریزی خوب از مشکلات و بیماری ها جلوگیری بکنیم و این طبق شواهد علمی معتبر یک راه حلیه که هممون مسئولیم. ببینید فراموش نکنید که ما در قبال بدنمون مسئولیم که بافت‌های مایچه، تاندون، استخون، قلب و شش و بافت‌های نورولوژی و همه بدن و روح و ذهنمون رو سالم نگه داریم، چرا که با این بدنه که ما همه این زندگی را داریم و الا وقتی دچار بیماری میشه یا فرسودگی پیش میاد دیگه به این راحتی ها نمیشه خیلی از مسائل رو بهبود بخشید. خب به خاطر این ایام سال نو به یه سری از حالات شما عزیزان پاسخ میدم و امیدوارم که از این طریق هم کمکی به شما عزیزان کرده باشم. باز هم در اول برنامه اشاره بکنم که ما الان حدود 390 برنامه بیشتر تولید و پخش کردیم. تقریبا برای هر بیماری که شما فکر کنید یه برنامه داریم. همه اینا در آرشیو ما و تلویزیون هستن. حتما با مراجعه به اینها برنامه مورد نظرتون رو میتونید به راحتی پیدا بکنید و اگه احیانا پیدا نکردید باز هم میتونید پیام بدین، ما کمکتون میکنیم. ولی اکثر شما عزیزان داریم میبینیم در سوشال میدیا و غیر فعال هستیم، پس دیگه پیدا کردن یه برنامه برفرض برای زانو کار سختی نیست. کافیه در سایت های ما سرچ کنید زانو درد، به همین راحتی کمر درد، چه در تلگرام چه در یوتیوب میتونید برین توی خود اون پیج و کانال ما و روزکلینیک و اونجا سرچتون رو انجام بدین. همه هم بلدین بنویسین کمر درد دیگه، فرق هم نمیکنه شما چه به فارسی چه انگلیسی سرچ کنید اون مطلبتون میاد. یه 5-6 تا برنامه برای اون پیدا میشه و یا همه‌شون رو میتونید ببینید یا یکی که بیشتر به علائم شما نزدیک تره، چون موضوع برنامه و اسم تایتل اون خود مطلب را میرسونه بهتون. پس اینه که امیدوارم اگه احیانا بیماری و ناراحتی دارین یا برای خیلی از مسائل دیگه، برفرضی که میخواد تمرین‌های خوب برای کمر رو بدونه، یکی میخواد تمرین‌های خوب زانو رو بدونه، یکی میخواد از پیاده‌روی اطلاع داشته باشه، همه اینا رو حتی مسائل روحی روانی، مسائل بیماری‌های نورولوژی، قلب و عروق، دیابت، تمام اینا رو ما داشتیم دوستان. برای عزیزانی که تازه به جمع ما پیوستن و بیننده ما شدن یا به سایت ما مراجعه میکنن، امیدوارم که این را سرلوحه خودشون قرار بدن و با دیدن هر کدوم از این برنامه‌های مربوط به اون بیماری بدون تردید دوستان شما بهبودی خیلی خوبی به دست خواهید آورد و در این هم اصلا شکی نداشته باشید. مطالبی که بیان شده همشون رو علم بوده و هزاران پیام برای ما اومده که تمرین‌ها رو انجام دادن و بهبودی رسیدن. برای اینکه این موضوع رو تمام بکنم همینجا یک پیامی که در این مورد هست رو براتون میخونم. ایشون نوشتن: سلام آقای دکتر عزیز، وقت بخیر. چقدر باید ازتون تشکر کنم، البته هر چقدر تشکر کنم بازم کمه.
از وقتی تمرین هاتون رو انجام دادم دیگه کمر درد ندارم. فقط خواستم بگم ممنونم و سپاس فراوان، دوستت دارم. منم دوستت دارم بیننده عزیز و یا عزیزانی که از یوتیوب یا تلگرام و اینستاگرام و اینا رو میبینید. من از این نوع پیام ها خیلی زیاده ولی راستش به خاطر وقت نمیام اینا رو بخونم، ولی در هفته شاید 10 ها پیام اینجوری میاد و جالبه خیلی محبت میکنم بعد چند ماه که خوب شدم باز پیام میدن که ما خوب شدیم. به هر حال ممنونم از همه شما عزیزان و لطفی بکنید اینا را با دوستان و گروه های مختلف شیر بکنید، چرا که اطلاعات مردم ما در رابطه با مدیریت خیلی از بیماری ها هنوز خیلی پایینه. به همین خاطر این برنامه ها میتونه کمک خیلی زیادی به دوستا و اقوام های شما بکنه. خیلی ها هستن اصلا اطلاع ندارین که پسر خاله شما بیماری زانو داره یا ناراحتی آرتروز زانو داره. اینه که با شیر کردن این مطالب اگه دیدین که مطالب خوبی هست البته میتونید کمکی به بقیه بکنید. بیننده گفتن سلام دکتر عزیز، من همواره برنامه‌های شما رو دنبال میکنم و چقدر آموزش خوبی میگذارید. سوالی داشتم، من طرف راست مفصل رانم آرتروز داره و برای بررسی بیشتر دکتر میروم. خوشبختانه دردی ندارم ولی گاهی اوقات همون نقطه احساس سوزش در کشاله ران و درد میکنم. میخواستم از شما بپرسم دوچرخه سواری برای من بده. البته چند ماهی هست که به علت مسافرت نتونستم دوچرخه سواری بکنم. اگر لطف بفرمایید من رو راهنمایی بفرمایید که دوچرخه برای من بده یا خیر و چه حرکاتی برای من خوب نیست. با تشکر. خب ممنون از سوال خوبتون و تشکر از اینکه ما را دنبال میکنید. یه تشکر خاصی باید از عزیزانی که در یوتیوب ما رو میبینن بکنم. خیلی هموطنان زیادی چه ایرانی و غیر ایرانی ما رو دنبال میکنن. حدود 20,000 فالوور در یوتیوب داریم که خیلی باعث افتخاره. دوستان ببینید دوچرخه اولا برای همه ما خوبه. تأثیراتی که دوچرخه برای بدن داره خیلی زیاده، تأثیرات مثبتش. از تقویت بافت‌های پاها و ناحیه کمر گرفته تا دامن حرکتی مچ پا، دامن حرکتی زانو، دامن حرکتی ران و از همه مهمتر تأثیرات مثبتی که برای اکسیژن اینتیک در واقع دستگاه گردش خون و تنفس ما داره خیلی زیاده. دوچرخه اکسیژن خیلی زیادی لازم داره چون به طور مداوم پاها و تمام مایچه های پاها حرکت میکنن و از اونجایی که پاها بیشترین مایچه ها و بیشترین گردش خون و بیشترین رگ ها و بیشترین اعصاب رو دارن، پس اکسیژن زیادی لازم دارن. به همین خاطر بله دوچرخه برای شما خوبه دوست عزیز، ولی من شک دارم به تشخیص شمایی که میگین اصلا درد ندارین و همچنین در رابطه با آرتروز مخصوصا نه صبحها درد دارین نه دامن حرکتیتون گفتین مورد مشکل قرار گرفته و از یه طرف یک نقطه خاصی درد میکنه در کشاله رانتون. من کمی شک دارم که شما آرتروز داشته باشین. شاید به خاطر دوچرخه سواری به طور مثال یکم آسیب دیده باشه یک کشاله رانتون، چون دوچرخه سواری کشاله ران خیلی کار میکنه. اینه که بهتره تمرین های کشاله ران ما را ببینید انجام بدین و همچنین از اونجا که مدتی دوچرخه سواری نکردین بهتره تمرین های ران 1 و 2 و ناحیه کمر و یه مقدار پیاده‌روی خوبی انجام بدین یا تمرین های زانوی شماره 1 و 2 رو انجام بدین که پاهاتون تقویت بشه و چه بسا که این آسیب کشاله ران شما با این تمرین ها خوب بشه. و اگر هم آرتروز بود و خوب نشد به هر حال میتونید به خوبی با همون دوچرخه سواری و این تمرین مدیریت بکنید اونو که نذارین وخیم‌تر بشه. و بله دوچرخه برای شما کاملا خوبه. گفتین چه کارهایی رو نمیتونید نباید انجام بدین. میتونم بگم برفرض در حال حاضر تا موقعی که این شواهد دردی رو دارین، سیمتوم های درد رو دارین، یه کار مثل دویدن، پرش، اینها برای شما بهتره که یکم انجام ندین یا کمتر انجام بدین. ولی یه سری مسائل دیگه مثل والی، من نگفتین سنتون چقدر اینا، ولی احتمالاً باید میان سن به بالا باشین. اگه به فرض والیبال بازی میکنید اونم میتونه یکم ضرر داشته باشه. کلا ورزش هایی که پرش و دو و اینا باشه یا وزن زدن خیلی سنگین میتونه برای شما نامناسب باشه. بقیه کارا رو میتونید به راحتی انجام بدین. بیننده دیگه گفتن درود، من میترا هستم. هر دو مچ دست من در هنگام کار و بعد از کار خیلی درد داره.
به طوری که گاهی اوقات باید ماساژ بدم ولی آرام نمیشه. لطفا ورزش مناسب را بفرمایید. خب ممنونم میترا خانم. احتمال زیاد شما همون کاری که میگین موقع کار مچتون رو درد میکنه بیش از حد انجام میدین، یه نوع کاری را که نگفتین چیه، همون احتمال زیاد باعث آسیب و فشار بیش از حد به مچهای شما شده. من توصیه میکنم برنامه مچ دست ما را ببینید، تمرین های نرمشی و کششی های اون رو انجام بدین. خیلی تمرین های خوب و مفیدی هستن. معمولا مچ دست دوستان یک جایی که در یه سری از کارها بیش از حد استفاده میشه، از کامپیوتر گرفته کارهای خیاطی و کارهای نقاشی و کارهای مختلف کارخانه‌های دیگه، حتی دندان پزشکا و غیره، ولی کمترین تمرین و ورزش رو مردم به مچ دست میدن. اصلا یه جورایی حساب نمیشه. اینه که مچ دست هم قسمتی از بدن ماست و نیاز به تمرین و تقویت داره. پس توصیه میکنم برنامه مچ دست ما رو ببینید که 5-6 تا برنامه داریم، از کارپال تونل گرفته که تمرین اونم برای شما خوبه، تا خود مچ دست ها، تمرین انگشتا، حتی تمام مچ دست رو فعال میکنه. 3-4-5 تا برنامه در این مورد داریم، ببینید انجام بدین، حتما بهبودیشو خواهید دید امیدوارم. خب دوست دیگه گفتن با سلام و عرض ادب، اگر ممکنه در خصوص مشکلات بازی صحبت بفرمایید، مثل پشت بازو. من وقتی دستامو به شکل تسلیم نگه میدارم و میخوام دستم را از پشت به دیوار مماس کنم نمیتونم، چون بسیار دردناکه و به قولی انگار پشت بازوم خوش شده و نمیدونم نمیذاره دستم حرکت کنه. خب بیننده عزیز، ما هم برای پشت بازو همین اخیراً برنامه داشتیم و هم برای جلوی بازو و حتی یه برنامه داشتیم برای آسیب اعصاب دست که همه‌شو به طور مفصل برای شما توضیح دادم. حتما شما دوست عزیز به برنامه پشت بازو ترایسپس ماسل مراجعه بکنید و اون تمرین‌ها رو انجام بدین. بدون تردید کمک زیادی به شما هم خواهد کرد. دوست دیگه گفتن دکتر من یوسفی هستم، درد سیاتیک و به علت عدم تحرک و تعویض 2 بار مفصل‌ها عضلاتم سفت شده، خصوصا از کمر به پایین و موقع راه رفتن رانهایم سفت میشوند و بعد از راه رفتن بهتر و ورزش کششی. خب این دوست عزیزم فکر کنم اسمشون آشناست، چندین بار سوال پرسیدن که همشون جواب دادم. این بار در اینجا میخونم به خاطر اینکه نوشتن 2 تا تعویض مفصل دارن. کاش اشاره میکردین که آیا ران یا زانو، ولی فرقی نمیکنه. بینندگان، من همین اخیراً یه بیماری دارم که تعویض 2 تا مفصل زانو داشته، یکی 3 سال پیش، یکی 2 سال پیش. در کنار این شاید صدها بیمار در طی این چند سال دیدم که یا 2 تا زانو رو تعویض کردن، یا 1 زانو و 2 تا ران، یا 2 تا ران 1 زانو، و دیدم بیماری که 3-4-5 تا در واقع هر 4 تای این مفصل ران و زانو را تعویض کردن. وقتی که این مفصل ها رو تعویض میکنیم مشکلات زیادی برای بدن به وجود میاد، مخصوصا زانو، چون بدن اون ثبات کافی را نداره. همین اخیرا من یک آقایی دارم که 2 تا مفصل زانوش رو تعویض کرده و وقتی اومدن متوجه به خاطر کمردرد اومدن، البته ایشون و بعد نیم ساعت که درد کمرشون اجازه نمیداد بیشتر راه برن، بعد معاینه متوجه شدم که اکثر درد ایشون به خاطر این 2 تا مفصل زانو که ثبات کافی نداره و متاسفانه مردم میرن فیزیوتراپی 1-2 ماه و بعدش ول میکنن. شمایی که مفصل تعویض میکنید به نظر من و شواهد علمی هم حتی بایستی به طور مداوم شما یه سری تمرین‌ها رو برای پاهاتون انجام بدین. از یه طرف دیگه متوجه شدم که مچ پاهای این بیمار هم اصلا حرکت خوبی ندارن و اگه شما دقت بکنید افراد مسن وقتی راه میرن پاهاشون رو کامل اینجوری یکی کامل ور میداره میاره بالا میذاره زمین، ور میداره میاره بالا میذاره زمین، در صورتی که راه رفتن، حالا یه برنامه اتفاقا برای همین مشکلات مچ پا در دوران پیری برای شما خواهم گذاشت. یه برنامه دیگه هم به زودی پخش میشه که در رابطه با
پاها و تمرین پاها برای افراد مسن هست که حتما اونا ببینید لطفاً و پیاده روی. به هر حال شما دوست عزیز به خاطر تعویض مفصل احتمال زیاد شما مشکل زیادی به کمرتون وارد میشه، فشارهای زیادی به کمرتون وارد میشه به خاطر این تعویض مفصل ها. به همین خاطر برای شما توصیه میکنم که تمرینات مچ پا، تمرینات حس عمقی ما پروپریوسپتیو سیستم و همچنین تمرینات زانو مرحله 2 و همچنین تمرینات خود کمر را انجام بدین. ببینید شما اگه میخوای سالم بمونی، همیشه لذت ببری از زندگیتون، بیننده عزیز و سایر شماها هم همه لازم داریم. ما اگه تمرین نکنیم بدن ما روز به روز ضعیفتر میشه و بیشتر آسیب میبینه. شما این چند تا تمرینی که اشاره کردم انجام بدین. کششی های مچ پا مخصوصا آکیل تندون یا همون پاشنه آشیل بایستی خوب مورد کشش قرار بگیره. اکثر افراد با همچین مشکلاتی مخصوصا افراد مسن تاندون پاشنه آشیل کوتاهی شدیدی داره، به همون خاطر نمیتونن پا را خم و راست بکنن. اینجوری اینه که با کش آوردن اون که در برنامه‌های مختلف نشون دادن در کنار پله یا تکی دادن به دیوار میتونید اینو به خوبی بهبودی ببخشید بهش. در ضمن برای اون دو تا مفصل هم شما همیشه باید تمرین بکنید. متاسفانه اگه تمرین نکنید اون بافت‌ها ضعیف میشن و نمیتونن ثبات کافی به مفصل شما بدن و اینها همه باعث بهبودی کمردرد شما میشه. مدیریت مچ پا، زانو، ران و کمر همزمان برای شما بهترین الگویی که من توصیه میکنم و همچنین پیاده روی. اگه شنا میتونید برین شنا، اگه دوچرخه میتونید مثل بیننده قبلی دوچرخه سواری بکنید، خیلی مزایا داره. اینه که نذارید بدن شما روز به روز وخیم‌تر بشه با عدم حرکت و تمرینات درست. امیدوارم که این توضیحات برای شما کافی باشه. باز هم سوالی بود که میدونم شما بعداً حتما تماس خواهید گرفت و هموطن خیلی شجاع و با محبتی هم هستن از ایله بختیاری ها فکر کنم که امیدوارم همیشه سالم باشید. خب بیننده دیگه گفتن سلام، خسته نباشید، خواهشاً سوال منو جواب بدید. من خانم 55 ساله با وزن 95 کیلو هستم. تقریبا یه 9 ماهی ورزش پیلاتس انجام دادم ولی بعدش چون این ورزش منحل شد آیروبیک انجام میدم که باعث گرفتگی زانو و گاهی هم کمردرد شده. البته من چند سال قبل هم گاهی این دردها را داشتم. میخوام بدونم با این وزن میتونم برم ورزش بدنسازی با دستگاه یا نه، چون تو خونه نمیتونم ورزش کنم. خب بیننده عزیز ممنون از سوال خوبتون. ببینید اولا سن 55 که خیلی جوونه و متاسفانه در کشور ما خیلی از آشناها و فامیل و غیره رو میتونید ببینید که سن 55 و 60 رو دارن احساس پیری میکنن، میگن ما پیر شدیم دیگه. خواهشاً اینجوری فکر نکنید. مردم تا 80-90 سال به خوبی الان میتونن زندگی بکنن بدون هیچ مشکلی و بدون حس پیری. این نکته خیلی خوبیه دوستان. احساسات ما، ذهن ما خیلی تأثیرات زیادی رو بدن ما داره. به همین خاطر مرتب به خودتون نگید، من البته ایشون نگفته، من به طور کلی میگم، به خودتون نگید من پیر شدم، من ضعیف شدم. نه، تمرین کنید. وقتی بدن ما قوی میشه، بدن ما حس خوبی به ذهن ما میده. اینه که شما تمرین بکنید برای همه بدن و حس پیری از شما دور میشه. خب شما وزنتون یکم بالاست، برای همون چون پیلاتس نرمش های سنگینی نداره و خیلی سبک هستن و اونو قطع کردین، یهو رفتین ایروبیک انجام دادین که بالا پایین پریدن زیاد داره و غیره، این مقدار آسیب به کمر شما وارد شده. من توصیه میکنم تمرین های کمردرد رو انجام بدین. تمرین ها و کششی های مچ پا و زانو رو حتما ریویو بکنید ببینید آیا مشکلی در اونجاها ندارید. خیلی وقتا مشکل لیگامنتی در ناحیه مچ پا میتونه کمردرد بهتون بده. به همین خاطر وقتی اون تمرین ها رو انجام بدین متوجه میشین که آیا همه چی خوب هست یا نه. این نکته خوب انجام تمرین های برنامه زنگی سلامته. به همین خاطر توصیه میکنم اینها رو لااقل اگه آسیبی هم ندارین یه بار انجام بدین ببینید از پس همشون میتونید به خوبی بر بیایید. بعد
با بالا بردن مقاومت بدنتون در طی چند هفته و بهبودی اون که مردد جزئی که دارید میتونید بله به وزن برداری هم برید. چرا نه؟ ببینید وزن زدن دوستان یکی از بهترین روش‌های تقویت بافت‌های بدنه. منتها وزنه رو بایستی رو اصول بالا برد. اگه بلد نیستین یه سری مربی‌ها هستن در باشگاه‌ها میتونید کمک خوبی بگیرید یا خودتون با مطالعه و دیدن برنامه‌های ما همونجوری اشاره کردم در اول برنامه برای همه جای بدن برنامه داریم. الان 4 تا برنامه رو ببینید، 10 ها تمرین یاد میگیرید و نحوه درست اونها رو هم یاد میگیرید. چجوری بدنتون رو گرم کنید قبل از وزنه برداری، چجوری سرد کنید. تمام اینا بهتون کمک میکنه که بهترین بدن رو بسازین و تقویت بکنید. خب یه سوال دیگه هم فکر کنم فرصت داریم بخونم. دوستی یکی از آشناهامونه البته گفتن سلام آقای محمدزاده، من پسر آقای ایکس هستم، برج 2 از ارتفاع افتادم، پام شکست، الان تقریبا بهتر شده ولی کامل خم نمیشه. هنوز تحت نظر دکترم، گفته ورزش کن تا خم بشه، میگه فیزیوتراپی نمیخواد بری، اگه زحمت بکشید یه ورزش برای خم کردن زانو بگید ممنون میشم. دوست عزیز من عکس شما رو دیدم، یه متال توی پاتون گذاشتن که یه برنامه قبلا داشتم در رابطه با مسائل قبل از شکستگی و بعد از شکستگی، اگه نباشه حتما یکی دیگه میسازم. ولی بیننده عزیز شما مطالب مربوط به تمرینات مربوط به ران و زانو رو باعث ببینی انجام بدی و از اونجایی که مدت زیادی هم گذشته دیگه با خاطر جمعی میتونید فشار بدید. برفرض روی کمر بخوابید، زانوتون رو بگیرید قشنگ به طرف اول بدون فشار خم و راست بکنید، زانوتون رو میگیرید به طرف شکم میکشید یا در حالت نشسته این پایین پاتون رو میگیرید و به طرف رانتون میارید و برای اینکه بهترین نتیجه رو بگیرید توصیه میکنم تمرین‌های همچنین اکستنشن در واقع صاف کردن زانو رو هم باید انجام بدین. به هر حال بهترین توصیه برای شما تمرینات زانو هست مرحله 2 و همچنین حس عمقی رو هم در همه جا هست از اینستاگرام و یوتیوب و تلگرام و فیسبوک و غیره. ببینید حتما کمک زیادی بهتون میکنه و با این شرایط باید خم کامل بشه زانوی شما. فقط یکم بهش فشار بیارید. اگه میتونید فیزیوتراپی برید. این دکتر توصیه خوبی نکرده، گفته فیزیوتراپی لازم نیست. فیزیوتراپی دوستان حتی مشکلی هم نداری، برید 2-3 جلسه به نظر من مفیده. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. امیدوارم که این همشهری ما هم تندرستی رو به دست بیاره. ممنونم از همه شما عزیزانی که سوالات مفید رو میفرستین. من تا حد امکان در خدمت شما هستم. یکم صبور باشید. سخت و سوز داره ولی دیر زود داره ولی سخت و سوز نداره. امیدوارم که در این سال نو مراقب تندرستی و سلامتی خودتون باشید. فراموش نکنید این برنامه ها رو دوستان و آشنای خودتون هم بفرستید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان به خدا میسپارم با آرزوی ایامی خوش در سال نو میلادی. شب و روز خوش. خدا نگهدار.